اکستریم 4. 2 کیلوگرم وزن این اسپیکره. ابعاد متوسط و مناسبی داره برای حمل. دیدید که توی کوله پشتی جا میشه، میتونید راحت با خودتون حمل بکنید به خاطر اینکه وزنش سنگین نیست. حتی اگه اهل کوهنوردی و پیاده روی طولانی هم هستید، به واسطه بندی که داره خیلی راحت میتونید با خودتون ببرید. وقتی روی دوشتون میندازید خیلی وزنش رو احساس نمیکنید و وزن پخش میشه. محصول جدید JBL تولید سال 2024. میخوایم تا آخر این ویدیو خیلی دقیق بررسی کنیم ببینیم جدیدترین مدل خانواده اکستریم چه ویژگی هایی داره. طول این اسپیکر تقریبا به اندازه یه وجب منه، البته یه کمی بیشتر، 29 سانته. قطرش یا ضخامتش هم تقریبا 14 سانته. اگه بخوام با یه دست بلند کنم خیلی راحت نیست به خاطر اینکه دست من نمیتونه دور اینو بگیره، ولی وزنش رو راحت میتونم با یه دست نگه دارم و اصلا مشکلی توی بلند کردنش ندارم. طراحی اسپیکر طوریه که تقریبا این پارچه جذاب همه این استوانه رو پوشونده. فقط تو قسمت دکمه ها ما یه جای خیلی کوچیک سیلیکونی داریم که دکمه پاور، بلوتوث و اورکست تعبیه شده. زیر اسپیکر هم اینجا دو تا سیلیکونی بزرگ داریم که به عنوان پایه است و اینجا هم جاییه که بعدا راجع به صحبت می‌کنیم، جای باتریه. دو تا جای بند داریم که میتونید قلابا رو بندازید و به واسطه بندی که تو خود جعبه هست اینو رو دوشتون حمل بکنید که خیلی راحت تره. قسمتی که در واقع محافظت میکنه از پاسیو رادیاتورها یک کمی بزرگتر و زمختر شده، ژله‌ای یک کمی شفافی روش کار کردن که توش هم جذابیت ظاهری خاصی داره. با دندونای سفید اومدن ظاهرش رو خیلی خوشگل‌تر کردن که واقعا هم جذابه. هم میتونه جلو ضربه و فشار رو بگیره، هم یه مقداری ظاهر اسپورت و اگریسیو به این اسپیکر داده. لوگوی JBL خیلی بزرگ و همچنین دو رنگ و تو چشم این جلو کار شده. پشت اسپیکر هم یه پورت تایپ سی داریم که کنارش نوشته اکستریم 4. خبری از درپوش روی پورت نیست. البته این اسپیکر هم در مقابل گرد و غبار هم در مقابل آب مقاومت داره. استاندارد IP67 که استاندارد خوبی هم هست، شاید نسبت به نسل قبلی پیشرفتی نداشته باشه، ولی تقریبا خیالتون میتونه راحت باشه و این اسپیکر رو همه جا با خودتون ببرید و نگران آب ریختن روش یا مثلا گرد و خاک رفتن توش نباشید. نمایشگر میزان شارژ رو اینجا میتونید به صورت یه نوار گیج مانند ببینید. راجع به شارژ صحبت کردیم، بهتره بریم سراغ باتریش. تفاوت مهمی که توی ظاهرش میبینید اینه که این قسمت پایین یکم شکلش تغییر کرده. علتش همون باتریه. برای اینکه JBL بیاد یه باتری قابل تعویض راحت‌تر رو در اختیار شما قرار بده، اومده باتری رو جاشو تغییر داده و آورده زیر اسپیکر و اینجا یه دسترسی خیلی راحت رو در اختیار ما قرار داده. این درپوش با دو تا پیچ خیلی ساده بسته شده. به محض اینکه این پیچا رو باز کنیم باتری قابل تعویض رو میبینیم که میتونیم جداش بکنیم و اگر خراب شد یه باتری جایگزین بخریم و خودمون جا بزنیم. در واقع درسته که مثل پارتی باکس 310 و 320 جدید که کاملا باتریشون راحت جدا میشد نیست و این دوتا پیچه رو تعبیه کرده، ولی در عمل یا کاربرد تفاوتی نداره. شما فکر کنید که اگر باتریتون خراب شد نیاز به تعمیرکار ندارید، میتونید یه باتری رو خودتون تهیه بکنید، دو تا پیچ رو باز میکنید، باتری رو عوض میکنید. دیگه قرار نیست مدام این اتفاق بیفته طبیعتاً و به نظر من کلا رویه‌ای که JBL در رابطه با باتری و قابل تعویض بودن باتری پیش گرفته رویه بسیار مثبتیه و حتما کاربرا بعد از استفاده ازش راضی میشه. این تغییر طراحی ظاهری که در واقع به خاطر قرار دادن باتری توی این قسمت بوده به نظر من ظاهر اسپیکرم جذاب‌تر کرده. اکستریم‌های قبلی یه استوانه بودن که حالا زیرشون چند تا سیلیکونی کار میشد که روی میز قرار بگیرن و در واقع پایه نداشتن، اما این ایستایی بهتری داره و یک کم هم طراحی شیک‌تر و خوشگل‌تر شده. متفاوت شدنش هم شاید کمک میکنه که برای ما جدیدتر باشه. علاوه بر این نکته مثبتی که راجع به تعویض باتری وجود داره، پلی تایمش هم یه نکته مثبت دیگه است. ماکسیموم پلی تایم 24 ساعت که عدد خیلی بالاییه و خود JBL میگه از وقتی که آفتاب طلوع میکنه تا فردا که دوباره آفتاب طلوع کنه هر جایی که هستی میتونی اکستریم رو با خودت ببری و ازش استفاده کنی و شارژش تموم نمیشه و تو کل مدت یک روز نیاز نداری بزنی به شارژ. باتری قوی با پلی تایم بالا مطمئنا نعمته و کسایی که اسپیکری دارن که باتری ضعیف داره هر چقدر کیفیت اون اسپیکر خوب باشه حتما تو استفاده خیلی وقت لنگ میمونن.
پس اینجا هم این نکته مثبت کمک میکنه که این اسپیکر برای کمپ و مسافرت و خلاصه هر جایی که فکرشو کنی مناسب باشه. البته این 24 ساعت پلی تایم بیشترین زمانیه که شما میتونید ازش استفاده کنید. تازه برای استفاده و رسیدن به 24 ساعت شما باید پلی تایم بوست که آپشن جدید JBL توی اپلیکیشن روشن کنید. با روشن کردن این آپشن خودش به صورت اتوماتیک اکولایزر رو خاموش میکنه و دیگه شما نمیتونید شخصی سازی صدا رو داشته باشید. در عوض بهترین بهینه سازی رو میکنه برای اینکه بیشترین پلی تایم رو داشته باشید که این یه آپشن هوشمنده که تو دل اپلیکیشن جاش داده. با اینکه این آپشن رو داره که فقط تو 10 دقیقه میتونی به اندازه شارژش بکنی که 2 ساعت بهت پلی تایم بده، در مجموع به نظرم خیلی طول میکشه که باتری شارژ بشه. 3 ساعت و نیم زمانیه که نیاز داره تا این باتری فول شارژ بشه. البته باید قبول کرد که باتری حجیمیه و از اونورم تو حالت فول شارژ میتونه ماکسیموم 24 ساعت پلی تایم بده. ولی در کل به نظرم تو این روزا وقتی آدم بخواد یه جا بره و اسپیکر شارژی نداشته باشه 3 ساعت و نیم خیلی زیاده واسه اینکه منتظر بمونه تا اسپیکرش فول شارژ بشه. یه ویژگی خفن دیگه ای که داره اینه که این پورت تایپ سی پشتش هم برای شارژ کردن اسپیکر به کار میره هم برای شارژ کردن گوشی و در واقع خروجی پاور بانک ماننده که شما گوشی یا تبلتت اگه شارژ نداشت میتونی با خودش شارژ بکنی. باتریش دیگه چیزی کم نداره. وقتی تصویر تیر داون این اسپیکر رو میبینیم متوجه میشیم که JBL از 2 تا توییتر و 2 تا ووفر استفاده کرده. ووفرها 2.75 اینچ و توییترها 75 اینچن. راستی راجع به قدرتشون هم یه نکته بهتون بگم. تو حالتی که به برق وصل میکنید ووفرها هر کدوم 30 وات و توییترها هر کدوم 20 وات، در مجموع 100 وات توان خروجی این اسپیکره. اما تو حالتی که از باتریش دارید استفاده میکنید و دیگه به برق وصل نیست این توان کمتر میشه. در مجموع اسپیکر میشه 60 وات، در واقع توییترها میشن 15 واتی و ووفر هم میشه 20 واتی. اگه میخواید بیشترین توان اسپیکر رو تجربه بکنید یا صدای بلندتر و بیشتری نیاز دارید حتما باید اکستریم 4 به برق متصل باشه و تو حالت باتری نمیتونید این تجربه رو داشته باشید. ولی یه نکته دقت بکنید که اگه خواستید شارژش بکنید یا تو برق استفاده کنید حتما از آداپتور خودش استفاده بکنید، چون کابل تایپ سی میخوره. همه شارژرها هم که احتمالاً تایپ سی هست دم دست و میتونید هر کابل تایپ سی رو با هر آداپتور متفرقه‌ای بهش بزنید، ولی این کار مطمئناً به اسپیکر و باتریش آسیب میزنه. خودش یه آداپتور اورجینال با کیفیت داخل جعبه‌اش هست که توان مناسب شارژ کردن این باتری رو داره و شما باید حتما از اون استفاده کنید. اولین چیزی که راجع به صداش میخوام بهتون بگم اینه که صداش به ابعاد و اندازش نمیخوره و واقعا صدای بلندی داره که خیلی جاها میتونه که کارساز باشه و این جسته کوچیک یه صدای خیلی قوی رو براتون داشته باشه. پس اونایی که طرفدار صدای بلندن میتونن که با اکستریم 4 راضی باشن. اما بریم سراغ کیفیت صدا، تفکیک صدا و نرمی صدای بیس که خیلی اهمیت زیادی دارن. به نظر من JBL اکستریم 1 و 2 اسپیکرهایی بودن که خیلی چنگی به دل نمیزدن و هم کیفیت خوبی نداشتن هم صداشون به نسبت سایزهای کوچیکترشون یعنی فیلیپ و شارژ خیلی بلندتر نمیشد. اما JBL توی اکستریم 3 اومد همه چیز رو دوباره طراحی کرد و یه نگاهی به این اسپیکر کم فروش خودش کرد و سعی کرد که جبران بکنه اشتباهاتشو. واسه همین اکستریم 3 اسپیکر بهتری شد. حالا تو JBL اکستریم 4 همه چی یه کوچولو هم بهتر شده. کاملا صدا یه لول قوی‌تر و بلندتر نسبت به اسپیکرهای کوچیکتر خودش یعنی چارج هست. علاوه بر اینکه صدا همینطوری که گفتم واقعا یه لول خیلی خوبی داره و قدرت مناسبی داره، کیفیت این اسپیکر هم همون چیزیه که از JBL انتظار دارید. جزئیات صدا، تفکیک صدا و دیستورشن توی ماکسیموم ولوم بسیار بسیار قابل قبوله و به نظر من کاملا صدایی که توی فیلیپ 6 یا اسپیکرهای کوچیکتر JBL میتونید با کیفیت بشنوید و حالا میتونید توی اکستریم 4 هم بشنوید. دیگه داره این اسپیکر محبوب میشه و به نظر من یکی از رقیب‌های بوم باکس مطمئنا از این به بعد اکستریمه با آپشن پلی تایم بالایی که داره و ابعاد کوچیکی که داره. درسته که قدرت کمتری داره
اما از این دو نظر جلوتره. کنار این تفکیک صدای خوب، یه بیس نرم و دوست داشتنی هم وجود داره که خیلی ضعیف هم نیست و اون حالت انرژیک بودن JBL رو داره. این دو تا پسیو رادیاتور هم کارشون رو خوب دارن انجام میدن که این بیسه هم حالت کوبنده داشته باشه، هم از اون ور از موزیک بیرون نزنه و یه جورایی رو موزیک بشینه. JBL اومده از AI ساوند بوست توی این اسپیکر استفاده کرده که به واسطه این تکنولوژی کیفیت صدای بهتری رو موقع پخش تجربه بکنیم. حالا این همه راجع به کیفیت صدا توضیح دادیم، تعریف کردیم، ولی بخوام یه مقایسه کیفی بکنیم که یه خطکش و معیار شما داشته باشید، باید بگم که JBL لول خیلی خوبی داره از نظر همه جزئیات صدا. اما اون شفافیت و کریستالی بودن صدای هارمن هنوزم یه لول یا یه قدم از JBL جلوتره و هنوز تو این نسل‌های جدیدم JBL نتونسته که اون صدا رو اینجا به وجود بیاره. از بخش کیفیت صدا بریم تو دل اپلیکیشن. اسم اپلیکیشنی که برای این سری اسپیکرهای JBL وجود داره JBL پورتیبل. میریم داخل اپلیکیشن، خودش اکستریم رو میشناسه، بهش متصل میشه، حتی رنگ دستگاهی که شما دارید رو تشخیص میده و اون رنگی اسپیکر رو میاره و وقتی واردش میشید یه منوی جزئی داره که خیلی قابلیت‌های پیچیده‌ای هم نیست ولی میتونید ازش استفاده بکنید. اولین گزینه که اینجا نشون میده الان اسپیکری که ما اینجا داریم آپدیت نیاز داره. این آپدیت کردن کمک میکنه که هم استفاده باتریش بهینه باشه، هم کیفیت و جزئیات صداش بروز باشه. به واسطه اون هوش مصنوعی که داخلش هست و چیپستی که داره، این قضیه نیازه و حتما این کارو بکنید. اتصالش به اپلیکیشن و به گوشی شما هم اینطوری باگاش کمتر میشه. قسمت پایینی اکولایزره که چند تا مود دیفالت داره، مثلا انرژتیک و چیل و وکال و کاستوم هم که میتونید شخصی سازی بکنید. اینجا میتونید هر کدوم از این لول ها رو که دوست دارید تغییر بدید تا به اون صدایی که خودتون میخواید برسید. میایم پایینتر، همون آپشنی که بهتون توضیح دادم، پلی تایم بوست که با روشن کردنش دیدید قسمت بالا اکولایزر کلا خاموش شد، تاریک‌تر شد و الان خودش تنظیم میکنه که بیشترین پلی تایم رو داشته باشیم. این علامت تعجب رو اگه بزنیم اینجا میاد خودش یه توضیح کوچیکم میده. پایینی برای وصل کردن اسپیکرها به هم دیگه است تو مود استریو، در واقع مودی که اکستریم باید به اکستریم متصل بشه تا بتونید لفت و رایت رو انتخاب بکنید. اما اگه نخواید به اکستریم متصل بکنید، میتونید با اوراکستی که روی این نسل وجود داره به همه مدل ها وصلش بکنید. از کلیپ 5 گرفته که اوراکست داره تا پارتی باکس های 320 و 120 که باز این ویژگی رو ساپورت میکنن. اتصال همه اسپیکرها از همه سایزها و همه مدل‌ها به هم دیگه نکته خیلی مثبتیه که JBL بالاخره انجام داد. اما مشکل یا باگی که تو این قضیه وجود داره اینه که به نسل‌های قبلیشون متصل نمیشن. یعنی شما حتی اکستریم 3 هم داشته باشید نمیتونید به اکستریم 4 متصلش بکنید که این قضیه به نظرم با توجه به اینکه پورت AUX هم روی اسپیکر وجود نداره، ورودی دیگه‌ای هم ما نمیتونیم بهش بزنیم، کلا نکمی شاید اذیت کننده باشه برای کسایی که قبلا مدل‌های دیگه JBL رو داشتن. همه قسمت‌های اسپیکر و ویژگی‌هاشو سعی کردم کامل بهتون توضیح بدم، اما الان مونده که راجع به قیمتش با هم صحبت کنیم. تقریبا الان که 20 اردیبهشت 1403 این اسپیکر تو ایران حدودا 20 میلیون تومانه. تو سایت‌های خارجی هم که $370 قیمتشه که تو ایران ارزان‌تر از قیمت دلاریش در میاد، اونم به خاطر اینه که خیلی بدون گمرک و بدون در واقع هیچ هزینه اضافه‌ای از دبی وارد میشه. حالا یه مقایسه قیمتی با اکستریم 3 حتما نیازه که بکنیم. اون اسپیکر حدوداً 13 میلیون و 500 هزار تومان قیمتشه، پس این 7 میلیون تومان در حال حاضر از اکستریم 3 گرونتر. نکات رو یادآوری کنیم، بعد نهایتا راجع به ارزش خریدش بهتون میگم. پلی تایم خیلی خوب، باتری که تعویض کردنش خیلی راحت شده، طراحی جدیدتر و یه مقدار اگریسیوتر و باحالتر و شیکتر و همینطور صدای قوی و با کیفیت که وقتی به برقه واقعا قدرتش هم زیاده، از اون ور کیفیت مناسبی هم داره. همه این ویژگی‌هایی که بهتون گفتم کنار اینکه این اسپیکر خب قابل حمله، 2 تا جای بند داره که خیلی کمک میکنه به هم کردنش، میشه نکات مثبتی که این مدل داره و توی یک کفه ترازو قرار میگیره. اما قیمتش میشه نکته منفیش و تو کفه دیگه ترازو قرار میگیره. برای اینکه این مقایسه قیمتی راحت بتونید انجام بدید، اکستریم 3 که 7 تومن ارزان‌تره رو بهتون گفتم، ولی یه لول قوی‌تر اینم باید بهتون بگم. JBL بومباکس 3 میتونید با حدود 23 میلیون تومان بخرید، یعنی فقط 3 میلیون تومان از این گرون‌تره. از نظر پلی تایم، کیفیت صدا،
قدرت صدا و بقیه ویژگی هم چیزی از این کم نداره. فقط شاید بگیم برای کسایی که خیلی سایز واسهشون مهمه، خب بوم باکس بزرگه با اینکه قدرت بیشتری داره، ولی دیگه طرف نمیتونه تو کوله پشتی با خودش حمل کنه یا بندازه روی دوشش. پس اینجا اکستریم 4 20 میلیون تومانی، اینجا اکستریم 3 13 میلیون تومانی و اینجا هم بوم باکس 23 میلیون تومانی رو داریم. حالا با این ترکیب و با مجموعه ویژگی‌ها به نظرم متاسفانه اکستریم 4 در حال حاضر ارزش خرید بالایی نداره. شما اگه بخواید که ابعاد مناسبی داشته باشید، منطقیه که با همه این ویژگی‌ها فعلا اکستریم 3 رو بخرید و اگه قدرت صدا واسهتون اهمیت بیشتری داره و خیلی درگیر سایزش نیستید و محدودیتی ندارید، به نظر منطقیه که بوم باکس 3 رو انتخاب بکنید تا وقتی که قیمت اکستریم حداقل نسبت به این دوتا منطقی تر بشه. باید یه چیزی حدود 14-15 میلیون تومان بشه تا بتونیم بگیم که ارزش خریدش رفته بالا. فیلاتلی که شدی، کامنت و شیر و لایکت کلی به ما ذوق و انرژی میده و ما سعی میکنیم هر بار محتوای با کیفیت‌تر رو بهتری تولید بکنیم. دمتون گرم. مرسی.